همونجا دست وزنی خیالشه دور رو توجهی تو به این من درخت هست چند تا سر کنم این بای آقای بسید دیگه تو اونجام شدیم اما خیس میشه اینجا شربت جنوبی همونجا دست وزنی دست در میخوای یک سره بخوای چیز کنی باید اونوری کنیم که این بری بشه زیمان نگاه کرد
این خیلی شدید شروع کنم میگم بیشتر از این شروع بودن یه چیز میشه میرن تو دوربین این خوبه این چیه؟ آره اینجا میشه ویترینه چه ویترینی رو نشون بده نه اینجوره دوربین من نه خوشگله بگیم اینا هم جفت نگاه کن یه دور بزنم بده یه دور بزنم یه چشاش عوض شد دیدی؟ ما بگم بالای وارد نشد اگرم نرفتیم خود معروف میشه فیلم بگیری حالا یه موقع چایی چیزی خاصی بدی اون رو همیشه از هر کم میخوای بپرسی بپرس به این قیمت هیچ کس اصلا نمیگن میرونم نمیتونی
میگم آره میکنم آره Ahmet maaşı bir evvelden ikinci yazını verin. Ha? Maaşı bir evvelden. Ben görmemişim. یه داره لحشی باقلات رو این کوچیک‌ها چنده؟ مرسی.
خیلی خنده داره. وای، عالی بود. من بعدم دوست داره یه موقع بره بودش. حتی سلمونی هم دارم. چجوری سلمونی خانم ها؟ اینجا اول نهاری خودتون بومبسته. شبیه شوت کردن. یادش خیالشه. قدیمیه. دلت